سلام دوستان عزیزم، امیدوارم حالتون عالی باشه. من هانیه هستم، یک آشپز خانگی که دستورالعمل‌هایی که بارها امتحان کردم رو با شما به اشتراک میذارم. پس با خیال راحت همه رسیپی ها رو امتحان کنید و لذت ببرید. بیایید بدون معطلی به سراغ درست کردن یک کیک ابری نارگیلی خوشمزه بریم. برای شروع با دقت زرده و سفیده 4 عدد تخم مرغ رو جدا می‌کنیم. حالا زرده ها رو کنار میذاریم و با سفیده ها کارمون رو شروع میکنیم. خیلی مهمه که کاسه و پره های همزن خشک و تمیز باشن. سفیده ها که به این حالت کف کرد، توی دستور 1 و 1/3 لیوان شکر داریم که 1/3 رو در حین هم زدن به سفیده ها اضافه میکنیم. حالا به هم زدن سفیده ها ادامه میدیم تا زمانی که به حالت قله خمیده برسه. این مرحله مدت زمان دقیقی نداره و زمانش بستگی به قدرت همزن شما داره. حالا سفیده رو توی یخچال میذاریم که پفش نخوابه. به زرده ها نصف قاشق چایخوری وانیل اضافه میکنیم و با همون پره های همزن شروع به هم زدن میکنیم و بقیه شکر رو در حین هم زدن به زرده ها اضافه میکنیم. لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید و حتما زنگوله رو فعال کنید تا اولین نفری باشید که آموزش های جدید رو دریافت میکنه. اونقدی زرده رو هم بزنید که به این حالت کرم رنگ و کشدار بشه. حالا 2/3 لیوان آب جوش داریم که در حین هم زدن کم کم به زرده ها اضافه میکنیم. در حین هم زدن دورگیری مواد رو هم فراموش نکنید. حالا 2/3 لیوان روغن مایع و 2/3 لیوان شیر همدمای محیط رو به مواد اضافه میکنیم و فقط در حد مخلوط شدن هم میزنیم، حدود 5 تا 6 دقیقه. حالا مواد رو دورگیری میکنیم و 1 لیوان سرخالی پودر نارگیل چرب رو به مواد اضافه میکنیم. بافت پودر نارگیلتون باید به این شکل باشه. اگر درشت‌تر بود بهتره با هر وسیله‌ای که دارید 1-2 پالس بزنید. پودر نارگیل رو که به آرومی با مواد ترکیب کردیم، حالا 2 لیوان آرد داریم که اون رو طی 2 تا 3 مرحله روی مواد الک میکنیم و به آرومی با لیسک یا همزن دستی مواد رو ترکیب میکنیم. مرحله آخر آرد رو که الک کردیم، حالا 1 قاشق چایخوری بیکینگ پودر هم اضافه میکنیم و مواد رو ترکیب میکنیم. من چون با لیسک مواد رو ترکیب کرده بودم، در آخر برای اطمینان از گلوله نشدن آرد 1 دور هم با همزن دستی مواد رو ترکیب کردم. حالا سفیده های فرم گرفته رو از یخچال بیرون میاریم و طی 2 یا 3 مرحله به مواد اضافه میکنیم و هر بار با لیسک به آرومی مواد رو ترکیب میکنیم. مایه کیک به این شکل آماده میشه. حالا اون رو کنار میذاریم و به سراغ قالب میریم. احتیاج داریم به یک قالب 20 در 30 که کفش رو چرب میکنیم و برای راحتی کار داخلش کاغذ روغنی قرار میدیم.
حالا با استفاده از یه سیخ چوبی حباب‌های هوا رو خارج می‌کنیم. برای این نوع کیک نباید به قالب ضربه بزنید. کیک رو در فر از قبل گرم شده 180 درجه برای 40 تا 45 دقیقه قرار میدیم تا بپزه. بعد از پخت اون رو از قالب خارج می‌کنیم و توی دمای محیط اجازه میدیم تا سرد بشه. تا کاملا سرد نشده کاغذ روغنی رو ازش جدا نکنید، چون در حین سرد شدن کمی خودش رو جمع میکنه. بعد از سرد شدن کاغذ روغنی رو از کیک جدا میکنیم و لبه های کیک رو با یک برش نیم سانتی یا 1 سانتی مرتب و تمیز میکنیم. حتما برای برش زدن از یه چاقوی اره‌ای استفاده کنیم. بافت و عطر و طعم این کیک فوق‌العاده است. اون رو به برش‌های دلخواه تقسیم می‌کنیم و در نهایت هم با شکلات ذوب شده یا هر چیزی که دوست دارید میتونید تزیین کنید. امیدوارم از این آموزش لذت برده باشید. لحظاتتون خوش. خدا نگهدار.